10 طریقه غیر رسمی که میتوانید بجای yes and no استفاده بکنید برای شما با معرفی میکنیم. برای دانستن این همه موضوعات تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایید. سلام دوستان عزیز، امید که جور و صحتمند باشین، از صحت کامل برخوردار باشین. خوش آمدید به من محمد الله دانشیار به یک دیگر از ویدیوهای Common English Real Phrases. خب today I'm going to share for yourself 10 infamous ways of saying yes and no. امروز ما برای شما به 10 طریقه رو میگیم که شما میتونین با استفاده از این 10 طریقه میتونین yes و no بگوین. اگر از گفتن yes و no زیاد خسته شدید میتوانید از این عبارات پر استفاده نمایید. خب ما اول 5 تا عباراتی که بجای yes میتونیم استفاده کنیم چی هست؟ البته ناگفتن اما دوستان عزیز که این عبارات غیر رسمی هست، informal هست. فرمالش همون yes و no هست که ما استفاده میکنیم و غیر رسمیش و اگر میخوایم با دو سایتان استفاده میکنید در سیچویشن های اینفورمال میتونید از این عبارات استفاده بکنید. فریز اول ما است yeah. بجای کلمه yes میتونیم بگین yeah. بسیار عبارات بسیار پر استفاده است. Yeah, I want to do that. Yeah. پس بجای yes میتونین بگین yeah. عبارت دو ما چی هست؟ عبارت دو ما yup. یعنی ما میتونیم بگیم yup, I like to do that. Yup. و عبارت دیگه ما هست عبارت از دیگه اوقات ما ایره با اشارات استفاده میکنیم. مثلا با یکی صحبت میکنیم میگیم hey, would you like to do that? Yeah, I want to do that. پس ایتو میگرن و میگن yeah. خب عبارت دیگه ما هست عبارت از آها. با یک شخص صحبت میکنیم مثلا در مجموع مثلا میگه آها I want to do that. آها میتونیم از این استفاده بکنیم. و عبارت آخری ما که بجای yes میتونیم استفاده کنیم عبارت از sure هست. So would you like to come with us tonight? Sure, I would like to come. So پس میتونیم از عبارت sure استفاده بکنیم. خب حالا 5 طریقه غیر رسمی که میتونیم بجای no استفاده کنیم چی هست؟ nope. این خیلی پر استفاده هست. خب ما کلمه nope داریم، عبارت nope داریم. اگر یک مثال بگیم برش میتونیم بگیم که I want to go there, so that's why I come here. Do you want to come with myself? Nope, I don't want to come with yourself. So that is nope. Nope means no. And next phrase that we have here, so that is nah. Nah, I don't like it. Nah, I don't like it. ما میتونیم بجای کلمه no از نه استفاده کنیم. و عمیق قسم عبارت دیگه ما هست گاهی خودت قسم میکنیم no, I don't like it. بعضی قسمت میگیم همچنان میتونه که برای ما یک جواب منفی رو بده و میتونیم بجای عبارت no استفاده بکنیم. و عمیق قسم عبارت دیگه ما هست آها. این قسم زیادتر خود ما استفاده میکنیم آها means no. و عبارت آخری ما عبارت از no way هست و این خیلی یک strong way of saying no هست. ما میتونیم از این را استفاده بکنیم no یک چیزی که هیچ امکان نداره. I want to buy your cell phone, so no way I don't want to sell that. So پس اینجا میتونیم از استفاده کنیم از no way. و اگر شما علاقمند بیشتر به آموختن Common Real English Phrases هستید منتظر ویدیو بعدی ما باشید و همچنان نگفتم دوستان عزیز چینل ما رو سابسکرایب بکنید، ویدیو ما رو لایک بکنید و اگر سوال، انتقاد، پیشنهاد، نظریه داشتید در قسمت کامنت با ما شریک بسازید. این هم بود ویدیو امروز ما. تشکر از توجهتان. Have a nice day, have a blessed, have a great day. See you soon.